سلام، درود، وقت شما بخیر. امیدوارم که حال همگی خوب باشد. روز نمایشگاه تجهیزات ایمنی آتش‌نشانی غرفه پادکس. من حمید مقدم، رئیس هیئت مدیره شرکت مادیمن پاسارگاد، باعث افتخارم هست که به دعوت آقای دکتر تایماز سید مصطفی آمدم غرفه شرکت معظم و ارزنده پادکس. باعث افتخارم هست یکی از تولید کننده‌های تجهیزات ایمنی و لوازم فردی در حوزه آتش‌نشانی. همونطور که منم حوزه کاریم آتش‌نشانی است و به خصوص حوزه‌های تهویه پارکینگ و اسموک منیجمنت در حوزه ساختمان بلند مرتبه. خوشحالم که به فکر ایمنی آتش‌نشان‌ها و کسایی هستیم که جان خودشون رو برای این مردم فدا میکنن. حمایت باید بکنه از تولید کننده. نظر خودم نسبت به تجهیزات ایمنی فردی برای اینکه تولید کننده رو حمایت بکنیم بسیار بسیار مثبت. همونطوری که کشورهای خارجی بسیار تو این حوزه پیش رفتن، قطعاً با حضور شرکت پادکس به بهترین ها میرسیم، بهترین کیفیت، بهترین محصول ها از آن ما هست. بزرگترین تولید کننده در حوزه تجهیزات ایمنی و فردی. سپاسگزارم از دعوتتون. عالی باشید.